این حیوان نگاه کن داره میلرزه هادی. چرا؟ چون آغوز خوبی نخورده. این یکم ریستر از اون یکی قلشه. این قلش نگاه کن ماشاءالله درشتره. دیشب بدانی رومنه. نه نکن دیشب، من نمیدونم ولی فکر کنم یکی دو ساعت پیش به دنیا اومده. همکارمون کار داره دیگه، اینا رو گذاشتی اینجا تو بوکس بلندشو بخوره. ولی خب باید کمکش کرد. به اصطلاح اینو بدوشی، بهتر موقع است اگه بتونی بدوشی و آغوز بهش بدی، به اصطلاح این سرپا بشه. سرپا که بشه دیگه اون لرزش هم میفته و دیگه میره سراغ مادرش و شیر میخوره. دیگه باید حیوانایی که چنگلوزا هستن مراقبت ویژه بشن دیگه. فرق میکنه با حیوانای بومی ما. بومی ما شاید به اصطلاح حالا خیلی نمیدونم راحت به اصطلاح بلندشن شیر بخورن چون تکم هستن، مامانه قاطی نمیکنه. ولی اینا چون جفتن کافیه به یه قولش بپردازی، این یکی چی فراموش کنی یکی قولو. یکی از کارهایی که باید بکنیم اینه که بهش آغوز بدوشیم، بهش بدیم، این حیوان آنی راه میفته. یکی از راههای آغوز دادن هم بهترین راه اینجوریه. یعنی اینجوری بگیری به این شکل به اصطلاح شیشه رو بدی. یا کن نه توی نایش میره، نه حیوان میتونه تکون بخوره، به راحتی تغذیه میشه. الان نگاه کنم دیگه یواش یواش هم لرزش میفته، هم رو پا وای میسه میره سراغ مامانش و شروع میکنه به شیر خوردن. باید مراقبتی ویژه بشه دیگه. حیوانایی که چنگلوزا هستن منهای تک قلوزا. یکم در مورد چنگلوزای رومن هم توضیح بده. والا من داریم دیگه. الان مثلا توی مزرعه دیگه‌مون شیشقلو هم زاییده. ببین یا الان بهت نشون بدم. ببین ما اصلا استوپش میکنم. ببین حیوان چنگلو این شیشقلو 4 تا 2 تا میشه 2 تا میشه مادرم دارن شیر میخورن. البته این استثناء دیگه. آره دیگه استثناء، ولی میانگین مهمه. بین 6 تاش ماشاءالله سالم درشت، ولی زایمان کرده دیگه 6 تاست. خدا برکت. یعنی دیگه چنگلوزای بالایی داره. آره چنگلوزای بالایی داره. مثلا دیگه تا 6 تا تو یکی مزرعه‌مون به دنیا اومده. ببین این خیلی مهمه. ولی معمولا 2 تا 3 تا. الان اونایی که به دنیا اومدن این الان یه ذره طول کشیده نمیپذیره حیوان مادر رو بچه رو. یعنی بس در واقع سریع باید به دادش برسیم که بیاد به اصطلاح مانوس بشه با بچه‌اش. ببین چون طول کشیده میزنه، چون طول کشیده این به اصطلاح دیرتر اومده سراغ مامانه و متاسفانه میزنه. این الان بوکسش باید ببین بیاریم اینجا. نگاه کن بیا اینجا. این الان یه ذره بوکسش بزرگه. اگر بخوایم بهتر بشه حتما دیگه به پذیره باید بیاریم تو این بوکس‌های کوچیک‌تر. یواش یواش دیگه با بچه مانوس میشه، مامانه میگیرتش. اینجوری نیست که نگیره، مجبور میشه. آره این بوکس کوچیک‌تره. نگاه کن اینا کوچیک‌تره. بوکسایی که ظرف 2-3 روز قبل. آره دیگه. الان مثلا اون مامانه یه ذره بازم با من نامهربانی میکنه، ولی الان 2 تا رو قبول کرده، این 2 تا رو قبول کرده قشنگ، این 2 تا رو قبول کرده. اینم یه مقدار نامهربانی میکنه. یکی از بچه‌ها این روشا یکی از بچه آره اونم که دیروز صبح زایده، اونم ماشاءالله 2 تا زایده. یعنی الان توی این 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 و 7 زایمان یه دونه تک داشتیم. بقیه ماشاءالله همشون چی بوده؟ 2 تا بوده، سرحال و قبراق. چنگلوزای رومن بهتره درسته نسبت به روشا؟ یکم بیشتر. آره میتونیم بگیم بهتره. آره بهتره. این الان یه ذره مادرش نامهربانی میکنه. بچهش چی؟ بچهش میاد از چیز بیرون، از بوکس میاد بیرون که باید مواظبش باشیم که بیاد مادرش برو. یه همون میترسید غذا نمیداد بهش؟ آره یه مقدار برو بخور برو مادر بودو. باید بالا سرش وایسی بذاره حساب ببره بچهش شیر بخوره. اگه بچهش خنگ بازی در نیاره مانوس کجا رفته. وایسا الان گرفت داره بخوره. آره دارم. ببین چنگلوزا دنگ و فنگای خودشو داره دیگه. به ویژه تا 7-10 روز اول باید مراقبت ویژه بشه. وقت چون 2 تا 3 تا 4 تا هستن باید مراقبت ویژه بشه که
به اصطلاح مادره بچه‌ها رو خوب بشناسه. دلیل بچه‌ها- همین باکس هم همینه دیگه، درسته؟ آره دیگه، اصلا فلسفه باکس همینه. ما ببینیم آقا این جفتش افتاده نیفتاده، شیر خوب داره نداره، بچهش خورد آغوش خورد نخورد، نمیدونم ناف بچه رو ضد عفونی کنی. مثلا بوکس فلسفهش مدیریت اون روزای اول زایمانه که به ویژه در به اصطلاح چنگلزایی واجبه. حتما دوستانی که دام پرتولید یا چنگلزا دارن کار میکنن حتما به این موضوع توجه کنن. این بوکس حیات و ممات و ادام داره، نباشه نمیشه. من الان مثلا دارم میگم این بچه‌شو قبول نمیکنه، اگه بخوام اونجا بگیرمش باید 2 ساعت دنبالش کنم، ولی اینجا راحت میگیرمش، اصلا گرفتنم نمیخواد، چون محصور به راحتی اصطلاح میام داخل دیگه مادره تسلیم میشه دیگه. الان گذاشته بچه‌شو داره شیر میخوره. آره این درصد زایماناشون بیشتره، ولی رومن بیشتره دیگه نسبت به روشا. آره رومن بیشتر از روشاست. ببین رومن تیتیشتره، نگهداریش سخت‌تره. روشا یه مقدار تولیدش پایین‌تره، ولی به اصطلاح به محیط ایران، چون یکی از به اصطلاح والدینش که مامانش باشه ایرانی و به اصطلاح نژاد شاله، یه مقدار سازگارتر بیشتر سازگار. آره بیشتر سازگارتره، اذیتش کمتره. آره دیگه. ولی خدا رو شکر ببین الان مثلا اون 2 تا زایده، این همه اینا 2 تا زایمان کردن، اون یکی 2 تا زایمان کرده. البته تک هم هستش دیگه، ولی میگم در نهایت ما میانگین حساب می‌کنیم. بله دیگه، میانگین معدل مهمه دیگه. همش 2 تا الکی بگیم. نه 3 تا هم هست، 2 تا هم هست، 4 تا هم هست، همونجور نشون دادم 6 تا هم هست. ببینید در کل خوب مدیریت بشه خوبه، یعنی با قول معروف از 1 تا 100 خوب مدیریت بشه، میتونه آدمای موفق 3 تا در سال بچه بگیرن. یعنی 100 تا میش داشته باشی 30 تا دونه به اصطلاح میاد. اون ماشین هم که اومده شیرمونه ببرادی. البته جهت اطلاع دوستان شیر گاوداری مونه، نه شیر گوسفند. شیر نداره. این گوسفندا خیلی هنر کنن 2 تا 3 تای بچه‌هاشون سیر کنن. البته ما اجازه نمیدیم سومیه را شیر بده، چون اصلا نمیرسونه، شیرسوز میشه. قول سوم حتما، قول سوم و چهارم، حالا به بعد دوم به بعد حتما باید توسط این شیشه دوشیده بشه، یا شیر خشک، یا اونی که مثلا تکقل زایده شیر اضافه داره اونو بدوشیم، یا اینکه شیر گاو بدیم. شیر گاو هم بخوام بدیم، شیر گاو ذاتاً نیازهای بره رو خوب تامین نمیکنه. حتما باید غنیش کنیم. یکی از کارها که میتونیم بکنیم اینه که به ازای هر 1 لیتر شیر یه دونه تخم مرغ بزنیم و 2-3 تا قرص امگا 3 از داروخونه انسانی بگیریم، اضافه کنیم، هم بزنیم بدیم بخوره. تقریبا میشه شیر فراوری شده و میشه شیر گوسفند، تقریبا نزدیک میشه دیگه، حیوان میاد بالا. خیلی از دوستان شیر گاو میدن چون چربیش پایینه، بره نمیاد بالا، بعد میگن که آقا نمیاد بالا هر چی میدیم. خب اون باید کیفیت رو به اصطلاح ببریم بالا، یا شیر خشک خوب بدیم، آنالیز خوب، یا شیر گاو میدیم. این حیوان ممکنه مثلا چربیش 5.5 باشه، شیر گاو 3.5. اصلا زمین تا آسمان شکمه سیر میشه، ولی نیازهای کافی از اون شیر نمیتونه برداشت کنه و لذا میتونیم به ازای هر لیتر یه دونه، قابل توجه دوستانی که به اصطلاح دست شیر میدن، هر لیتر شیر یه دونه تخم مرغ کامل بزنیم و 2-3 تا قرص امگا 3 از داروخونه بگیریم داشته باشیم، بریزیم توش، هم بزنیم و گرم کنیم، بلرم کنیم، برسونیم به دمای 38-9 درجه بدیم بخوره. اینجا مزار احمدی ما هم پرورش تخصصی نژاد چنگالوزای رومن و روشا رو داریم. فعلا خداحافظ.